سلام، من الهه اجباری هستم. یک فعال حقوق بشر و فمینیست. اما اینجا فمسانسه. فمسانس چیه و اصلا چرا فمسانس؟ فمسانس بر پایه این ایده شکل گرفت که تحول و انقلاب فکری برابری خواهانه در جریانه و زنان خاورمیانه از جمله زنان ایران در این راستا دارن تلاش زیادی میکنن و از طرفی هم نظام‌های تمامیت‌خواه با ثروت و قدرت خودشون سعی در تخریب و سرکوب حالا هر گونه آزادی‌خواهی و حق‌خواهی که این جریان‌ها و جنبش‌ها دارند داره. پس ما خواستیم که خب تماشاگر نباشیم و همینجوری که این جریان داره رو به جلو میره ما هم اطلاعات خودمون رو ببریم بالاتر و اینجا خیلی ساده با تکیه بر حقیقت راجع به برابری خواهی و جنبش‌های فمینیستی اطلاعات کسب کنیم و اطلاعاتمون رو بریم بالا یاد بگیریم مثلا. پس لطفا نظراتتون رو با من به اشتراک بذارید. اگه سوالی داشتید من میتونم در سطح اطلاعات خودم پاسخ بدم. و اینکه امروز 8 مارچ من خیلی تلاش کردم که این ویدیو به امروز برسه با اینکه خیلی سرم شلوغ بود، اما امروز خیلی برای من روز مهمیه. یعنی از به عنوان یک زن که از نقطه‌ای میاد که تبعیض لایه‌های مختلفی داره، اهمیت این روز برمیگرده به تاریخی که ما زنها دونه دونه پشت سر گذاشتیم تا الان برسیم به این نقطه‌ای که اینجا نشستیم و هر کدومون داریم ویدیو رو می‌بینیم. یعنی از قمرالملوک وزیری که مثلا نخستین کنسرت خودش رو سال 1103 توی گرند هتل برگزار کرد و بعدش اومد مثلا نظمی از اون تعهد گرفت که بی حجاب دیگه کنسرت نظاره تو اون موقع، تو اون دوره که مثلا زنا بدون چادر اصلا تو خیابون چیز بودن، دستگیر می شدن و به کلانتری ها اینا می رفتن. اما این اتفاق باعث شد که ترس زیادی از زنها از خوانندگی بریزه و باعث ورود خواننده‌های زیادی مثل روح‌انگیز بشه. پس حالا تا این مسیری که گذروندیم الان که رسیدیم به کنسرت فرضی پرستو احمدی عزیز و یا زارا اسماعیلی عزیز که متاسفانه خبری هم تا همین الان که این ویدیو رو دارم ضبط میکنم ازش نیست، همه اینا یه جریان‌هایی که باعث میشه که مسئولیت فردی من یا همه کسایی که قراره توی این پادکست کمک بکنن ایجاب بکنه که در کنار هم بیشتر یاد بگیریم. اما اصلا فمینیست چیه؟ فمینیست به زبان ساده یعنی باور به برابری حقوقی، اجتماعی، اقتصادی و سیاسی زنان و مردان. این جنبش تلاش میکنه تبعیض‌هایی که به دلیل جنسیت علیه زنان اعمال میشه رو کاهش بده و فرصت برابری برای همه ایجاد کنه. فمینیسم به مسائل مختلفی مثل حقوق زنان توی محیط کار، مثل دستمزد برابر، مثل حق تحصیل، مثل آزادی فردی، مثل مبارزه با خشونت خانگی علیه زنان، مثلا کلیشه های جنسیتی. کلا هدف فمینیسم اینه که هیچ فردی به خاطر جنسیتش محدود یا محروم نشه. حالا من تو ویدیوهای بعدی میخوام راجع به اهمیت این جنبش، کلیشه ها و سوء برداشت‌های رایجی صحبت کنم. خیلی خیلی ممنون میشم اگر که سوالاتتون رو بنویسید و کمک میکنید به دیده شدن این ویدیو. ماچ به کلتون.